اومدم در بهشت با ادب با احترام، روبروت میستم و دوباره میدم سلام. السلام یا بنت ولی الله، السلام یا بنت ولی الله، السلام عمت ولی الله، السلام یا اخت ولی الله. اومدم در بهشت با ادب با احترام، روبروت اومدم در بهشت با ادب با احترام، روبروت میستم و دوباره میدم سلام. السلام یا بنت ولی الله، السلام یا بنت ولی الله، السلام عمت ولی الله، السلام یا اخت ولی الله. اومدم در بهشت با ادب با احترام،